دادگاه اولی تاجیکستان به بررسی پرونده جنایتی رئیس سابق سود نویه 5 ولایت ختلان عبدالرحمانزاده بختیار آغاز کرده است. بنا به اطلاع نشریه فرج، تقدیر منبعده دادرس در گذشته بلندپویه را همکسبش از دادگاه اولی دلیل خالق مرادزاده قضاوت خواهد کرد. سودیا خالق مرادزاده روز 15 ماه سال 2024 در صحبت با فرج از گفتن جزئیات مرافعه خودداری کرده تنها همین قدر گفته است که فقط بعد قبول نیویی قرار دادگاه حق داریم به شما یگان معلومات دهیم. یادآور میشویم که رئیس مکنون سابق دادگاه نویه 5 بختیار عبدالرحمانزاده روز 25 ینور سال روان از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا در ولایت ختلان بازداشت شده بود. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان روز 3 ینور سال 2024 عبدالرحمانزاده را بنا به صادر نمودن کرداری که شأن و اعتبار سودیا را پس میزند از وظیفه آزاد کرد. این عبارت در فرمانهای پرزیدنت معمولا وقت استفاده می شود که سودیاها برای یگان عمل کروپسیونی اساساً برای گرفتن پوره به دست افتاده باشند. فرج روز 26 ینور الکی یک روز بعد به دست افتادن عبدالرحمانزاده خبر داده بود که او از جانب ریاست ولایتی اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا بازداشت شده به گرفتن 122,000 سومونی در چند حالت عیبدار می شود. بنا به اطلاع منبع نشریه اگنتی مبارزه با کروپسیا، بازداشت رئیس دادگاه نویه 5 عبدالرحمانزاده نصف روزی 25 ینور در اتاق کاریش به وقوع پیوست. او را شب در بازداشتگاه ریاست مبارزه با کروپسیا ولایت ختلان نگاه داشته صبح 26 ینور به شهر دوشنبه انتقال دادند. گفته بود این منبع بختیار عبدالرحمانزاده سال 2018 رئیس دادگاه 5 تعیین شده بود. او از آن پیش به حیث دادرس در دادگاه نویه فردوسی شهر دوشنبه کار میکرد. دادگاه های تاجیکستان از نهادهای اعظم فساد زده در این کشور به شمار میروند. کارافتادگان میگویند بدون دادن پوره حل کردن یگان مشکل در دادگاه های تاجیکستان به یک امر تقریبا ناممکن تبدیل یافته است.